بسم الله الرحمن الرحیم. به این نسیم با عرض سلام و ادب خدمت همه عزیزان حاضر در گروه. تو جلسه اول من صحبت کردم که از سه تا از استراتژی‌های بنیادین امام خمینی رو صحبت کردم که یکی اون بحث استراتژی پارالل در انقلاب‌ها بود، کانون‌های موازی در انقلاب‌ها. یکی بحث اون تفکر نه شرقی نه غربی به عنوان یک قطب سوم که فضای جهان دو قطبی رو در نوردید، اون بحثی که ارائه داد نه شرقی نه غربی. و بحث سومی که در مورد استراتژی امام خمینی مطرح کردیم اون بحثی بود که قدرت‌های نگاه مادی رو با قدرت‌های نگاه ماورایی پیوند زد و توضیحاتش خدمت دوستان بودم و اون توضیحات رو ارائه کردم. اما بحثی که هم با به وسیله همین قصه قدرت‌های مادی و معنوی مطرح کردم که اون بحث امت محمد و نیشن استیت توی قالب در ساختار جمهوری اسلامی طراحی کرد. این توضیح مختصر رو دادم برای اینکه بدونیم که بعد از امام چه قصه های اتفاق افتاد و یکی از اصلی ترین دکترین های امام خامنه‌ای رو توضیح دادم که به ایجاد بیس و از به قول معروف مؤلفه های قدرت ذاتی و درونی بر پایه علم بود. توضیحاتش رو دادم و گفتم مثلا استراتژیست های غربی هم معتقدن اگه از هر طریق دیگه ایران سعی می‌کرد که پایه های قدرت خودش رو افزایش بده شکست بخورد، چرا شما راهکاراشو بلد بودید. خودشون اینو مطرح می‌کنن، میگن قدرت اقتصادی چین مثلا ما می‌توانستیم مثل ژاپن که قدرت دوم اقتصادی بود با اون فراخوانشون صدا کردن گفتن آقا حقی نداره شما پولتون نسبت به دلار ارزشش رو کم کنید که وجه صادراتی بالاتر بره. و قصه لحاظ اون توضیح شده دادم. یکی دیگه از کلان استراتژیایی که امام خامنه‌ای داشته و تقریبا میشه گفت نادر اعضای مذهبی ما و اعضای حوزوی ما این استراتژی رو مد نظر داشتن، بحث نگاه تمدنی دیگه. یکی از کلان استراتژیشون نگاه تمدنی. اگه بخوام دقیق متوجه بشیم که چه اتفاقاتی افتاده و چطوری مبناش وارد تفکر جمهوری اسلامی شده، چطوری بلوغ پیدا کرده و چطوری از موقعی که رهبری زعامت جامعه اسلامی و تمدن اسلامی رو به عهده گرفته چطوری اون رو تو جامعه تزریق کرده، باید یه مقدمه صحبت کنیم. ببینید دو تا مقدمه رو من اشاره می‌کنم که این دو تا مقدمه رو کامل دید داشته باشید که بعد از این دیدی که داشتید بتونید اینا رو با هم تلفیق کنید، اون استراتژی کلان خامنه‌ای رو دقیقاً متوجه شد. اولین نقطه این است که قبل از انقلاب اون بحث جریان شناسی انقلاب اگه بخوام توضیح بدم، قبل از انقلاب یک سری احزاب و جریانات سیاسی در کشور موضوعیت داشتن. اون مراحل اگه دنبال کنیم تو یک چند تا به قول معروف فراز و فرود داشت دیگه. یکی از عمده‌هاشون بحث مشروطه بود، یکی بحث رضاخان بود، یکیش بحث اون 1320 و کودتای ننگینی بود که بر ایران تحمیل شد و یکی هم بحث 1342 بود. اینا رو اگه در نظر بگیرید تقسیم بندی کنید، من حالا به صورت خیلی خلاصه میخوام ازش استفاده کنم برام توضیح بدم. توضیحات کاملش رو تو اون گروه جریان شناسی مصاف دارم میدم از 0 تا 100. ببینید پس اون جریاناتی که اونجا بود یک مقطعی بود که تو بحث روشنفکری بود، جریانات روشنفکر رو حدوداً مطرح کرده بودن، مقابل جریانات دینی قرار گرفته بودن. جریانات دینی معتقد به پیاده کردن تفکرات اسلامی بودن و عملاً دو تا نشست ایجاد شد، یکی در سفارت انگلیس اون جریانات غربگرا ایجاد کردن و یکی هم در حرم عبدالعظیم اون جریانات دینی ایجاد کردن. اینا نگاهشون بیشتر این بود که تفکرات دینی رو در جامعه پیاده کنن، اونا بیشتر نگاهشون بود که مدرنیته و اون تفکر مدرنی که در غرب پیاده شده بود بیارن تو جمهوری توی کشور پیاده کنن که نهایتا درگیری که پیش میاد توی مشروطه و این جریان غربگرا عملا پیروز میشه و اون بحث مجلس شورای ملی را مطرح میکنه، در حالی که اون جریان دینی بیشتر بحثش ایجاد عدالتخانه بود و نهایتا به دو طیف اساسی تقسیم شدن که تو 5-6 تا قسمت دارن. دو طیف اصلیش بیشتر نظرشونه که این که مشروطه باشه و یکیشون گفتن نه واسه این قصه صورت نگرفت که با شکست مواجه شد و بعد از سرکوب کلانی که صورت گرفت عملا یک محاق، یک انزوایی تو هم جریان دینی و همون جریان روشنفکر تو کشور ایجاد شد، چون هر دوشون سرکوب شدن. البته رژیم همراهی بیشتری به جریان روشنفکر شد، چون اینا با روحانیت مخالف بودن، با تفکر اسلامی مخالف بودن و بیشتر نگاه تجدد معاونت داشتن. فقط نقطه اشتراکی که بین اینا بود که با مخالف بودن با حکومت و رژیم سلطنتی به عنوان رژیم استبدادی، اونها معتقد بودن که با این رژیم استکباری و استبدادی مخالف هستن. این یک نقطه اشتراکی واسه اینا. حالا کلا خواستیم استفاده کنیم که بیام جلو. بحثی که به وجود میاد این است که بعد از کودتایی که تو کشور صورت میگیره چند حزب، چند نوع نگرش و چند جریان تشکل سیاسی تو کشور فعال میشه. حالا قضا که خود رژیم ایجاد بکنه، همراستای رژیم بودن 3-4 تا حزبی که بود که نهایتا منجر میشه به حزب رستاخیز، اون احزاب ملی که ایجاد میشن که نهایتا منجر میشه به نهضت آزادی، و اون احزاب دینی که مثل مؤتلفه و اینا که نهایتا منجر میشه به اون روحانیت مبارز که سال 41-42 عملیاتی میشه و تو سال 41-42 که اوج حرکت‌های انقلابی ضد رژیم بوده. عملا همه اینا موضوعیت پیدا کنه. دو گروه از احزاب به عنوان احزاب
کمونیستی که معتقد به تفکر بروک شرق بود و تفکر لیبرالی که معتقد به تفکر غرب بود هم تو کشور موضوعیت داشت. یعنی وقتی که شما وارد کشور میشید این مجموعه احزابی که فعال مایشا بودن تو صحنه و سپهر سیاسی ایران این احزاب بودن، هر کدومشون یه نگاهی داشتن دیگه. مثلا فرض کن احزابی که با رژیم بودن تمام تلاششون بود که منافعشون حفظ شه، رژیم حفظ بشه، به تمام منافعشون تضمین کنن. افرادی که دینی بودن که محوریت اصلیش وارد جریان انقلاب میشه جامعه روحانیت مبارز بود و اون مدرسین حوزه علمی قم بود. دو تا کانون اصلی داشت، کانون قم و تهران داشت. کانون قمش هم مجمع همون جامعه مدرسین بود و کانون تهرانش هم روحانیت مبارز بود. یعنی اینا به عنوان مبانی اصیل دینی جوشیده از بطن روحانیت این موضوع رو در دست داشتن و جریان ملی مذهبی بود که حالا تعابیر مختلفی از ملی مذهبی وجود داره. شما ارکان اولیه‌اش بود که با هم تشکیلات ملی مذهبی تشکیل دادن و نهایتاً با اختلافاتی که پیش اومد جدا شد. من حیث المجموع بحث من این بود که قبل از انقلاب ما با 5-6 جریانی مواجه بودیم تو صحنه انقلاب که اینا هر کدوم یه نگاهی داشتن دیگه، هر کدوم یه نگاهی واسه اینکه اگر حکومت استبدادی شاه برود نوع ایدئال حکومت چیست. و جریان چپ و کمونیست و حزب توده بیشتر نگاهشون این بود که قصه حکومت باید بر مبانی اون جنبش کارگری و اون جریانات پرولتاریا و اینا صورت بگیره و همه گروه‌های مختلفی که توی تفکرات کمونیستی تقسیم بندی می‌شدن تو حالا حوزه‌های سیاسی، اجتماعی، فرهنگی و حتی اقتصادی، مبانیشون اون جنبش و درگیری‌های چریکی و اینا بود. زایده اون بحث احزاب کمونیستی که عمده‌ترینش حزب توده تو ایران بود، عملاً اون چریکای فدایی ایجاد شد دیگه، چون رژیم پهلوی کاملا اینا رو سرکوب کرد و اینا به محاق رفت. تفکر لیبرال و غربگرا عمده تفکر چند تا طیف میشن دیگه. یه سری از گروه‌هاشون که معتقدن اصلا دین هیچ موضوعیتی نداره، اصلا هیچ به درد نمیخوره تو هیچ حوزه. یه سریشون معتقدن نه، دین حوزه فردی موضوعیت داره، نه تو حوزه اجتماعی دخالت کنه. و یه عده‌ای هم که معتقدن تو حتی حوزه فردی هم دین محلی از اعراب نداره با این پیشرفتایی که در جامعه بشری صورت گرفته و تو اون حوزه هم باید بشر بر عقل خود بنیاد خود تاکید کنه. من حالا این تقسیم بندیاشو اینا رو کار ندارم، فقط میخوام بگم اونا نگاهشون چی بود. اونا نگاهشون این بود که بر اساس مبانی تفکر مدرنیته که توی کشورهای لیبرالی موضوعیت پیدا کرده و اصل قصهشون بر اساس آزادی نفس، وقتی که انسان می‌بری انسان به ماهو و انسان کامل آزاد بشه تو همه حوزه، هوا، هوس و نفسش کامل آزاد بشه مگه اینکه قوانین اجتماعی بیاد اونا رو اونا معتقد بودن که این تفکره که باعث پیشرفت جامعه ایرانی میشه و ایران رو میتونه به سرمنزل مقصود برساند. بارقه‌های از این هم سیستم سلطنتی داشت، فقط اختلافشون با سیستم سلطنتی این بود که چون اونجا نگاه لیبرالی وجود داشت، نه تو دیکتاتوری انجام میدی. تو نگاه لیبرالی دو تا چیز بیشتر نمیفهمن دیگه، یا میگن دموکرات یا میگن لیبرال یا میگن توتالیتر. همین دو تا مفهوم بیشتر نمیتونن درک کنن. این درگیری اونجا وجود داشت، ولی ذات قصه این بود که نه نگاهش. و اما اون قصه اصلی که بار اصلیش روی دو تا به قول معروف کامپوننت اجتماعی، یکیش قم بود و یکیش تهران بود. توی قم جامعه مدرسین و توی تهران جامعه روحانیت مبارز. این بار رو به دوش میگرفت که مبانی اسلام مهمه و نگاهشون این بود که مبانی دینی و اسلام در جامعه پیاده بشه. حالا شکل گیریشو گفتم تو حدود سال 41-42 این شکل گرفت جامعه روحانیت مبارز و جامعه مدرسین و بحثشون هم بعد از اون فشارهای بعد از مشروطه و بعد از اون اختناق رضاخانی و بعد از اون دیکتاتوری که محمد رضا ایجاد کرد و بعد از کودتایی که ایجاد شد و اون احزابی که ایجاد شد، نهایتا به اینجا رسید که اونا تونستن تو 1340 که استارت انقلاب امام خمینی بود این قصه موضوعیت. پس یک شمای کلی از این قصه بود. حالا ما بحث اصلی اون این توضیحاتی که دادم به عنوان مقدمه اینه که چه اتفاقی میخواد بیفته و این محوریت با اینکه تفکر دینی میخواد پیاده شه با کدوم جریان روحانیت بوده و چطوری آمده نوز گرفته. اینو خواستم یه توضیح مختصر بدم. نکته دوم بود که از اول مبانی تفکر دینی روحانیون کم تعدادی بودن که معتقد به تمدن اسلامی باشه. یعنی میگفتن آقا خوبه دین تو جامعه جریان داشته باشه، تو حوزه فردی باشه، تو حوزه اجتماعی باشه. این بحثا رو مطرح میکردن، از نمیدونم دستاوردهای بشری استفاده کنیم. یه سری صحبت‌ها اینجوری مطرح بود، ولی کمتر روحانی رو ما داشتیم که بیاید و از مبانی تفکر تمدنی دینی دفاع کرده باشه. شاید به ندرت به انگشتای یه دست برسه، یعنی شاید به یه ندرت. اصلی ترین این روحانیون که وارد حوزه انقلاب بشن دو تا شخصیت برجستن، یکی آیت الله خامنه‌ای و یکی آیت الله بهشتی. مثلا یکی مثل آقای مطهری و بقیه دوستان تو حوزه تئوری پردازی تفکر دینی نقش داشتن، ولی تو حوزه این که این تفکر دینی چگونه میشه و تمدن سازی ازش بیرون آورد و معتقد باشن که یک دستاوردهای تمدنی بشه ازش در آورد کم بودن. مثلا
به تعداد انگشتان دستم میگم شاید نبود. حالا این بحث فقط مربوط به انقلاب نیست. یعنی شما قبل از انقلاب اگه درسای امام خامنه‌ای رو نگاه کنید تو مشهد و درسایش تو تهران که نگاه کنید، اون بحثایی که تو قم مطرح کرده تبعیدش که بود همش در همین راستاست. اون حالا تو بحث امت امامت، تو بحث نگاهی که به ائمه داشت و اون نگاه انسان 250 ساله، یعنی معتقد بود که باید یک تمدن ایجاد بشه، برای این تمدن یک سری مقدمات لازمه، این مقدمات ائمه رو مثل یک انسان 250 ساله دیده بود که حالا تعریفاشو کردم و توضیحاتش اونجا دادم و گفت مثلا یکی از این قصه ها رو امام علی داشته، یکی از این قصه ها رو حضرت زهرا داشته، یکی از این قصه ها رو امام حسین داشته که بیاد یک بلوغی را تو حوزه امت امامت عملیاتی کنه. یعنی این نگاه امام خامنه‌ای بود دیگه، تو که این قصه رو میشه و این کارو صورت داد و این قصه رو عملیاتی کرد. پس ما با این دو تا مقدمه، یکی این که یک سری احزاب اسلامی بودن که بعد از انقلاب اسلامی توانستن مدیریت کشور ایران رو به عهده بگیرن و تقریبا میشه گفت تمام احزاب چپ، احزاب لیبرال و احزاب شاهنشاهی که بلافاصله فرو پاشید، حزب رستاخیز و ملیون و همه حزب ملت و اینا همه فرو پاشید و نهایتا این دو تا حزب اصلی در صحنه انقلاب باقی موند دیگه. یکی از احزاب اصلی احزاب دینی بود به محوریت جامعه رو روحانیت و جامعه مدرسین، و یکی هم احزاب ملی مذهبی بود. حالا چون اونام یه گرایش‌های مذهبی داشتن و یه سری علمای بزرگ پشت صحنه با اینا همکاری میکردن به عنوان که اینا میگفتن نگاه‌های مذهبی دارن، جوان‌هایی هستن که نگاه مذهبی دارن، مثل نهضت آزادی و اون نهضت ملی که حالا اون نهضت ملی هم که 4 تا مرحله ازش ایجاد شد و بحثش کاری نداره. پس اینو دو تا وارد صحنه انقلاب میشه. حالا از توی روحانیون مثل شهید بهشتی و مثل آیت الله خامنه‌ای وارد میشن که معتقد به تمدن سازی اسلامی ایرانی بودن. یعنی اینم یه نکته اساسیه. ولی بقیه روحانیون نه. مثلا متفکرین بزرگی داشتیم دیگه، اون متفکرین بزرگ بیشتر در راستای تبیین مبانی اندیشه اسلامی، فلسفه اسلامی، مثلا در راستای اون بحث دیالکتیک ماتریالیستی که استاد مطهری مطرح میکنه و بحثایی که شهید با هنر مطرح میکنه، شهید مفتح مطرح میکنه، یا اون بحثایی که توی روش رئالیست علامه طباطبایی اینا مطرح میشه. این قصه ها بیشتر وجود داشت. تو حوزه سیاسی هم تو زمان آیت الله بروجردی، بعد از فوت آیت الله بروجردی، دو تا شخصیت مبرز حوزوی بودن که تو این قصه معادلات داشتن، اونم امام بود و علامه طباطبایی. حالا نهایتا ما وارد حوزه انقلاب بشیم. با یک شخصیت مواجهیم که این شخصیت معتقد به تمدن سازی اسلام از قبل از انقلاب، امام خامنه‌ای. و دومین قصه تشکیلات روحانیت هم دقیقاً در این راستا عمل میکنه و این بحث ادامه پیدا میکنه تا 1 سال بعد که جریان لیبرال کامل حذف میشه و جامعه روحانیت مبارز کاملا عملیات مبانی انقلاب رو به دست میگیره دیگه، تا بعد از اون انشقاقی که توی روحانیون ایجاد میشه. حالا امام خامنه‌ای پس کسی بوده که از قبل از انقلاب هم تو مباحث تشکیلاتی مثل جامعه روحانیت مبارز اعتقاد به کار تشکیلاتی و رسوندن تمدن دینی داشته و هم تو بحث عقیدتی این حوزه رو پرورنده و اصلا نگاه و مطالعات دینی که داشته بر این اساس بوده. پس یک نگاه ویژه‌ای نسبت به اسلام ایشون داشته که یکی از اصلی ترین دکترین هایی که از مقام معظم رهبری میشه همین بحث دکترین تمدنی، تو مؤلفه‌های پنگانه رو عملیاتی کرد. یعنی که برای تمدن اسلامی اول باید انقلاب بشه، بعد انقلاب نظام تشکیل بشه، بعد از نظام دولت اسلامی باید بشه، بعد از دولت اسلامی کشور اسلامی باید بشه و بعد اون تمدن اسلامی در دنیا. یا اون بحث الگوی پیشرفت. رسما خود مقام معظم رهبری عنوان میکنه که من معتقد نیستم که توسعه باید پیدا کنیم. توسعه یک بار منفی داره، همونجور که از کلمه امپریالیسم استفاده نمیکنه، استکبار رو میگم، چون استکبار بار قرآنی داره، معنیش مشخصه. اون نقاط منفی و مثبتی که ممکنه بحث مثل امپریالیسم و مثل توسعه ایجاد کنه رو بار نشه. پس خالص سازی اون تفکر. پس این یه مقدمه بود که شما در جریان باشید که چه کسی در جمهوری اسلامی حرکت میکنه از 2-3 تا زاویه تشکیلاتی. ببینید اولین کسایی که حزب جمهوری اسلامی رو راه میندازن شورای مرکزیش همینان، تو مؤسسینش همینان. اولین کسی که میاد این سیستم مبارزاتی رو شروع میکنه در راستای اینکه تفکر دینی میتواند جا بده. پس وقتی که شما وارد حوزه انقلاب میشید، تفکرات لیبرالیستی و امپریالیستی تقریبا نابود شده، مخصوصا بعد از قصه‌ای که بعد از سفارت ایجاد شد. تفکرات کمونیستی که در زمان شاه کامل نابود شد و رجعت پیدا کردن و مهاجرت پیدا کردن، رفته بودن مسکو. عملا این شاخه‌های فرعی اینجا داشتن، ولی بعد از انقلاب تو اول انقلابی فعالیت جدی ایجاد کردن، ولی به شدت دوباره اونا با عملیات نظامی که ایجاد کردن و اون سرکوبایی که ایجاد شد تو شمال و اونا کامل از بین رفتن. انقلاب اسلامی افتاد دست 2 تا تفکر. یه تفکر معتقد بود که دین اسلام باید برای ایران باشه
و اگر ما ایران را، چارچوب ایران را حفظ کنیم، اسلام هم مثل یکی از مؤلفه‌های قدرت میتواند واسه ایران باشه. یعنی این صحبت‌های بازرگان این بود دیگه. بازرگان گفت امام ایران را برای اسلام میخواد، ما اسلام را برای ایران میخوایم. و یه تفکری این بود که آقا اسلام تو همه مبانی فردی، اجتماعی، سیاسی، اجتماعی، اقتصادی، همه این مفاهیم دینی و مفاهیم اسلام، یعنی اینکه توی همه حوزه‌ها حرف واسه گفتن داره. و این حرف واسه گفتن به این است که ما اقتباس کنیم از بطن دین، فرمول‌ها رو تبدیل به سیستم کنیم. و اون کاری که غرب صورت داده از مبانی تفکر شیطانی، ما از مبانی تفکر وحیانی این کارو کنیم. اون فرمول ها رو در بیاریم بکنیم سیستم تو جامعه عملیاتی. یه مبارزه دائمی بود که چند تا نقطه عطف داره. یکی از نقاط عطفش قصه اول انقلاب بود، چون جامعه دینی یک تشکیلات منسجمی نداشت. البته تشکیلات حالا اونم تو جریان شناسی سیاسی من توضیح میدم که دوستان اون جریان شناسی سیاسی هم که میگن گوش کنن شاید کاملتر باشه توی موضوعی که الان دارم صحبت. نمیذاشتن دیگه، اجازه نمیدادن اونایی که تشکیلاتی بودن مثلا جمعیت‌های مختلفه یا اون بحثایی که تو انقلاب ریشه داشتن، سازماندهی داشتن، حتی معاونت نظامی داشتن، اون منصور که ترور کردن و بحثایی که داشتن، اونا رو اجازه نجو و نما بهش نمیدادن. می‌خواستن ساختار حکومت رو در اختیار تسلط خودشون بگیرن. اصلی ترین قصه این بود دیگه. آمدن اول انقلاب فشار آوردن و صحبت کردن که ما این تشکیلات نداریم. حتی امام اصلا با ایجاد حزب مخالف بود دیگه، قبلش اصلا که بیاد ایران مخالف. وقتی که آمد آقای هاشمی رسما رفت پلوش، گفت امام الان بیا ما می‌خوام استاندار بزنیم، فرماندار بزنیم. این همین هیچی نره، کسی نمیشناسه. و به این طرفند و با این سیاست و با این خباثت و با این نفاق امام قانع کرد که حزب تشکیل بشه. اصلا که امام موافقت کرد و همون مقطع بود که به امام گفتن آقا کسایی که این تشکیلاتی عمل کردن نرفتن مثلا یه کسی مثل مؤتلفه یا اون مبانی تفکر دینی، اون جامعه روحانیت مبارزه اینا رو مطرح کنن. گفتن آقا کی؟ گفتن نهضت آزادی. نهضت آزادی هم با تفکرات مدرن ارتباط داره و هم با اسلامی چیز میگن دیگه، ملی و مذهبی ها. این دو تا گرایشو داشت. امام بعدش هم گفت من از اول مخالف بودم اصلا، خیلی خب حالا به خاطر مسائل این کارو قبول. پس اون اول انقلابو در بس تحویل جریان ملی مذهبی دادن تا مقطعی که سفارت امریکا مورد تهاجم قرار گرفت و اینا استفاده دادن و اون موانع دینی رو کنار گذاشتن. حالا یه مبارزه همه‌گیر شروع شد دیگه. اون حزب جمهوری اسلامی راه افتاد. حزب جمهوری اسلامی که راه افتاد، اگر یه مسیر کلی بخوام بگیم که امام خامنه‌ای چه کار کرده از قبل از انقلابش که توضیح دادم که اصلا مبانی تفکر تمدنی اسلامی رو توضیح میداد و صحبت. اما بعدش امام خامنه‌ای تو همه حوزه‌ها درگیر با این آدم‌ها. ببینید تو حوزه اقتصادی دو تا تفکر شکل گرفته بود. یکی تفکر دولت محور بود که به مبنای میرحسین موسوی بود و یکی تفکر بازار آزاد لیبرالی بود که به محوریت هاشمی رفسنجانی. هر دو اینا با امام خمینی موضوع داشت. ببینید پس چه شرایط وحشتناکی داشته اصلا قبل از رهبریش. تو اونجا توضیح میداد، امام با امام صحبت میکرد که آقای میرحسین موسوی مسائل و مشکلاتو داره، نگاهش نگاه تفکر کمونیستی، یا آقای هاشمی نگاه تفکر اقتصاد غربی، اینا نابود میکنن جامعه رو فلان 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 و تبیین محتوا میکرد و بس میکرد. تو حوزه مبانی اصلی تفکر تعاونی اقتصادی رو تو مبانی تفکر دینی امام خامنه‌ای ابداع کرد. اونجا صحبت کرد تو بحث‌های قانون اساسی و اونا احسن جزو متفکرین و مبدعان این قصه. این قصه ادامه پیدا کرد. بعد از اینکه اون لیبرال ها از بدن سیستم حذف شدن، این روحانیونی بودن که دو تا گرایش موضوعیت پیدا کرد. یعنی اینکه نگاه غربی و نگاه ماتریالیستی و لیبرالیستی که دیگه بیس بود، چی بود؟ خود برای خود، منافع من. یعنی چی؟ یعنی اون هم ایگوسنتریکی که توی تفکر مدرنیته تو اون جلسات امت محمد کامل توضیح دادن. این دین، خدا، برای خدا. پس دو تا نحله فکری کلان صورت گرفته بود که یک عده برای خودشون، حزبشون، فکرشون، پستشون، پولشون، من حیث المجموع ایگوسنتریک بودنشون تلاش میکردن و مبانی انقلاب و کشور رو در راستای منافع خودشون هزینه میکردن، منافع حزبشون هزینه میکردن، گرفتن پست‌های مختلف تو قدرت هزینه میکردن و یک عده نگاهشون و مبانیشون دینی بود. میگفتن آقا در راستای تفکر دینی. تک تک اینا رو از اول انقلاب شروع کردن زدن و اون لیبرال هایی که ایگوسنتریک و منافع محور بودن بهشون فضا دادن. ببینید شما هم تمام شهدای از اول انقلاب نکنید، بحثایی که توی اول انقلاب پیش میاد، شهید صدوقی رو میکشن که اون بهزاد نحوی اینا محاکمه نشه، شهید بهشتی رو میکشن مبانی تفکر دینی ایجاد بشه، مفتح، باهنر، همه رجایی، همه اینا که کشته میشن کسایی که دین اولویت اولشون بوده و بقیه قصه زیر اولویت تعریف میشد. پس با دو تا نگاه کامل مواجه بودیم و همه اینا رو رهبری موضوعیت داشته. این رهبری هدایت کرده. اون جایی که با جلو میرحسین وای میستاده تفکرات کمونیستی رو وارد نکنه و بحث پیکار و اینا که داره، اون جایی که با جلو هاشمی وای میستاده که اون تفکرات لیبرالیستی نئولیبرالیستی رو وارد نکنه و از این طرف هم تفکرات دینی و اسلامی رو نهادینه کنه، پردازش کنه. پس یکی از اصلی ترین دکترین های امام خامنه‌ای
اسلام سیاسی دیگه، همین بحثی که اسلام میتواند تمدن بسازه روی این مؤلفات تاکید داشته و با تمام این جریانات مقابله کرده. شما نگاه کنید تمام روحانیون و روحانیت، چون از سال 42 که ایجاد شد روحانیت بود دیگه، روحانیت جامعه مدرسین، بعد اومد یه انشقاقی که زدن و بحثی که نامه‌ای که به امام نوشتن انشقاق زدن که بعدم امام کلی توبیخشون کرد و این کارهایی که شما دارید میکنید خیانت است و حالا کاری ندارم. یک اتفاق افتاد که آقا چرا اینها کاندیداهای ما رو توی لیست نذاشتن، اصلا درگیری اینجا شروع شد دیگه، دو تا تقسیم یعنی منفعت، تا اون قصه ای که اینا هی مرتب رفتن تو منفعت طلبی و وقتی که به منفعت طلبی میرسیدن یک گرید و یک قدرتی پیدا میکردن کاملا شیطانی میشدن و آروم آروم از صحنه انقلاب حذف می‌شدن که بعد از این جریان شناسی فضای دو قطبی که حالا من توضیحاتش دارم میدم، ما دیگه یواشاش وارد فضای کوه آتش فشان جریان سازی انقلاب میشدیم دیگه. اون فضای کوه آتش فشان این بود که اینا یکی یکی سرد میشدن از اون آتش انقلابی اسلامی و دینی که داشتن، چرب و شیرین دنیا میگرفتشون دیگه، جمله مقام معظم رهبری که چرب و شیرین دنیا میگیرتون و مشکل پیدا کنه. حالا تنها کسی که به طور پیوسته از قبل از انقلاب، حین انقلاب و بعد از انقلاب و بعد از رهبریش این خط سیر رو داشته امام خامنه‌ای بوده. شما کمتر کسی رو می‌بینید که اینجوری باشه. توی یه مقطع می‌بینید طرف خیلی داغ بود، تفکرات دینی نمیدونم فلان چی بحث همه خود آقای خاتمی مثلا نکنید چه ضد امپریالیستی بود، چه موی قیچی می‌کرد، ویدیو نواد باشه، تمام به قول معروف افراطی‌گری‌های ضد انقلاب ضد لیبرالی رو اینا پیاده کردن، پونز می‌کردن تو سر مردم، کراوات قیچی می‌کردن، موها رو قیچی می‌کردن، همین تفکر بودن دیگه. اینا آروم آروم وقتی که به خاستگاه قدرت رسیدن شدن منفعت طلب، یا مثلا بحث‌های مثل آقای کروبی چه کارهایی کرد، چه چیزایی در مورد اینکه آقا دین باید باشد، امپریالیسم، امریکا نمیدونم اینا باید نابود بشن، همه چی باید دینی بشه، اقتصاد باید دینی بشه. اینا اسلام امریکایی هم این اصلا مشکلی که داشتن این است. ولی این وسطه تنها کسی که آروم آروم اینا رو مدیریت کرد، هدایت کرد که به انقلاب ضربه نزنن و حتی خودشون کمترین ریزشو داشته باشن امام خامنه‌ای بود. پس اصلی ترین دکترینی که حوزه سیاسی امام خامنه‌ای داشت اون بحث مؤلفه‌ای که از اسلام سیاسی می‌کشید، تازه با حوزه مراوده می‌کرد. مثلا بحثایی که مطرح شد اینا مطرح که آقای هاشمی مطرح کرد، میانه روی، تعدیل، عدالت، اعتدال، این بحثا مستقل، اون بحث عقلایی که حسن روحانی توی مجلس ایجاد کرد، چطوری مقام معظم رهبری اینا رو مدیریت کرد، نامه زد که آقا این تکلیف تفکر افلاطونی رو مشخص کنی، که رسما اونا بررسی کردن و آیت الله مصباح رسما اعلام کرد که کسی که بین مرز حق و باطل حرکت میکنه معتدل، میانه رو و فلان نیست بلکه منافق است. رسما دیگه اعلام کردن. یعنی حتی مبارزات تشکیلاتی تو حوزه تئوریک هم انجام میداد. یا اون بحثایی که در مورد بحث اومانیسم مطرح میکردن که آقا انسان محوری است و انسان باید بر اساس عقل خود بنیاد خود حرکت کنه. اون مبانی تفکر وحیانی دیگه موضوعیتی نداره تو جامعه کنونی. اینا رسما امام خامنه‌ای نامه نوشت، دوباره استمداد کرد که آقا اینا رو بررسی کنید و نهایتا تعریفی از انسان برای اولین بار مطرح شد که تعریف انسان حیوان ناطق است. زمان افلاطون و ارسطو و محاقره به اول میگفتن انسان حیوان است. حالا 2000 تا فیلسوف و فلسفه دان داشتن که تئوری پردازی می‌کردن انسان حیوان ناطق است، انسان حیوان شگفت انگیز است، انسان حیوان انتخابگر است. این چرت و پرتایی که گفتن که من تو حوزه امت یه سریشو تو خب چی بود؟ یه تو گفتن آقا نه، انسان حی متعله است، زنده است که به سمت تعالی گرید به گرید پیشرفت میکنه. گرید صدر میره گرید شقاف، و گرید شقاف میره گرید قلب، و گرید قلب میره گرید فؤاد، هم ملائکه بالاتر میره میشه خلیفت الله، میشه اصلا به قول معروف خداگونه، کامل میشه خداگونه. اون موانعی که وجود، تنها کسی که مدیریت کرده بود از قبل از انقلاب، حین انقلاب، بعد از انقلاب و بعد از زعامت و رهبری امام خامنه‌ای بود که این فرمول ها رو استخراج میکرد، سیستماتایز میکرد تو حوزه های مختلفی که دین اسلام بتواند این کار کنه. عمده ترین اختلاف بین جریانات چی بود؟ شما اگه دقت کرده باشید هی آروم آروم اینایی که مثلا یک جریان مثل لیبرال ها مثل نهضت آزادی رو نابود کرده بودن خودشون، بعد آروم آروم بعد از جریان دوی خرداد رفتن اینا رو آوردن شدن نوکرشون. هابرمارس نمیدونم ملحد مثلا خدا رو قبول نره آوردن تو دانشگاه درس بده. تو جریان دوی خرداد یه فضای باز سیاسی ایجاد کردن، نشریه کیان رو ایجاد کردن، اون بحثی که مطرح کردن حتی مثلا افرادی مثل موسوی خوئینی که به شدت حمله کردن اسلام امریکایی اینا امپریالیستی ان، اینا فلانن، اینا اقتصاد فلان کردن، آروم آروم تو این دامنه رفتن. یعنی مدیریت این قطاری که باید تفکر مبنای سیاسی تفکر اسلام رو مدیریت میکرد و لیبرال ها و کمونیست ها، چپ ها و راستا به عبارتی رو آروم آروم هدایت میکرد. حالا یا از قطار انقلاب پیاده میشدن که خودش میگه ریزش ها و رویش ها، یا اینکه میادن مثلا هدایتش میکرد، دستشون رو آقای رحمانیان رو مثلا تو روحانیون گرفت پست داد، آقای کروبی رو نگه داشت توی اون بحث بنیاد شهید، از این طرف آقای روحانی رو، از این طرف تا به رهبری رسید سری کروبی رو صدا کرد، تشکر ازش کرد،
از این میرحسین موسوی رو صدا کرد که آقا ما اگه یه اختلافاتی داشتیم معنا نگاه اینه که اسلام سیاسی در جامعه تماشا به کمک‌های شما احتیاج هست. اصلا فکر نمی‌کردن چنین قصه‌ای پیش بیاد. مثلا اینا تمام درگیری و فحاشی‌هاشون و نامه‌نگارایی که به امام کرده بودن این بود. امام فوت کرد، 4 تا 3 تا اتفاق افتاد، وحشتناک، فضای سیاسی اشتباه شد و اون فضای سیاسی که با بحران مواجه شد، توش دل اون کی؟ امام خامنه‌ای شد. حالا تفکر، نگاه، استراتژی امام خامنه‌ای چی بود؟ اسلام سیاسی. یعنی تو دایره و زیر مجموعه یک زیر مجموعه بزرگتری به اسم اسلام تعریف می‌کرد و میگفت ایران، حالا بقیه چیزا، منافع مردم، این منافع ملی، منافع دینی، منافع فلان، همه زیر مجموعه این دایره بزرگتریه که اسلام. اگه ما از اسلام دفاع کنیم، از ایران دفاع کردیم، از مردم دفاع کردیم، از احزاب دفاع کردیم، از فلان دفاع کردیم. جلسه مشترکی گذاشت با اون درگیری بین جامعه روحانیت مبارزه و جامعه روحانیون مبارزه، اینا رو به هم به اتحاد رسوند. با اینا صحبت کرد. اون بحثایی که اصلا دست به ترکیب اینا نذاشت، اون بحثایی که با دعایی داشتن دیگه، تا این آخرام که دعای مرد هنوز اون قصه رو داشت و بعد از اینم که دعای مرد هنوز یکی از بچهای چپی که زیر مجموعه آقای خاتمی هم بود، یعنی ارتباط نزدیک داشت، وزیر ارشاد دولت حسن کلید بود، اونا گذاشت مسئول اطلاع. جمهوری اسلامی رو هیچ کاریش نداشت، اون موانعی که روزنامه جمهوری اسلامی داشت. اون کارهایی که صورت گرفت، یعنی کاری کرد که اینا آروم آروم بیاین و آشنا بشن با اون استراتژی کلانی که توی اسلام سیاسی، یعنی اسلام برای همه حوزه‌های مدیریتی برنامه داره. حالا شما نگاه چه خونه دلای با لیبرال ها اون جریانات داشت، با اینایی که سوپر افراطی و تفریطی بودن، اول میگفتن آقا شما اسلام امریکایی تو فلانید، بعد اومدن خودشون شدن لیبرال و لیبرالا رو بردن، مثل روحانیون، مثل خاتمی و مثل نمیدونم آقای محتشمی پور و آقای اون رحمانی و آقای کروبی. این قصه از این طرف با راستایی که نگاه سیستم‌های لیبرالی داشتن، چه خونه دلای با اینا خورد، مثل هاشمی و مثل حسن روحانی و مثل بحثایی که اینور وجود داشت. آروم آروم اینا رو مدیریت کرد، کنترل کرد، فلان کرد، آمد جلوتر، وارد یه حوزه شد که با حوزه اصلا درگیر شد. 10 روز خونه نشینی آقا تو بحث حوزه که مطرح بود. چه آقا شما اصلا یا قبول دارید که اسلام میتونه این کارو کنه یا نه؟ قبول ندارید پس چرا منو کردید رهبر؟ ما آمدیم اینجا که اسلام رو تو همه حوزه‌ها پیاده کنیم و معتقدیم که اسلام در همه حوزه‌های فردی، اجتماعی، سیاسی، اخلاقی، فلسفی برنامه داره و این برنامه بهترین برنامه است. حالا اگه قراره مثلا شما بگید اقتصاد تو اسلام نیست، خب آقا باید یه چیزی پیدا کنیم که اینقدر جامع‌تر از اسلام باشه. کفر. اگه شما میگید نمیدونم مبانی مثلا شهرسازی تو اسلام نیست، مبانی تمدن سازی تو اسلام نیست، مبانی ساختمون سازی تو اسلام نیست، ما باید پس یه چیزی فراتر از اسلام بریم دنبالش. اگه معتقد اون 10 روز که خونه دلای دست حوزه‌ای مراجع خورد، آقا شما مرجع دیگه من اصلا کاری ندارم، من که از اول گفتم نمیخوام رهبر باشم، خودم مخالفت کردم، شما همه گفتید آقا بیا. آیت الله مشکینی به جد وایساد و گفت حالا که شما شدید رهبر من جلوتر از شما دیگه نمیرم. با اینکه آیت الله مشکینی همه قبول داشتن، جزء علمای اخلاقی حوزه بود، یعنی به دیانت و اینا میپرستیدنش. آقا پس چه قصه ایه؟ اینا رو حوزه رو بکش بالا، چپ رو درست کن، راست رو درست کن، بعدم بیاد یکی یکی تلاش کنه که اینا از انقلاب نبرن، از تا جایی که میشه اینا نگه داشت. آقای خاتمی رو رسما صدا کرد، آقای خاتمی بلند شو بیا، این جریانی که تو رو انداختی مثلا کاری ندارم، شما هر تفکری که داری، مثلا تفکر 100% ضد انقلاب، ضد نظام، ضد رهبری و ضد ولایت فقیه داشته باش، این قصه الان دارن اجنبی روش سوار میشه و شما